با سلام به همه قانونگذاران محترم، دوستان ارجمند مردم و مقاومت ایران، به خصوص به شما اعضای کمیته پارلمانی برای یک ایران آزاد از کشورهای انگلستان، آلمان، فرانسه، ایتالیا، سوئیس، کشورهای نوردیک، هلند، رومانی و همچنین اعضای این کمیته در پارلمان اروپا. بله، به همه شما درود میفرستم و از حضور شما در کنفرانسی که مقارن سالروز انقلاب بزرگ مردم ایرانه بسیار سپاسگزارم. در آغاز یاد شخصیت‌های بزرگ حامی مقاومت مردم ایران، زنده یاد دیوید ایمس و زنده یاد اوتو بنهارد و ژان پیر میشل رو گرامی می‌داریم. هر یک از اونها نمونه ای از انسان‌های والای عصر ما هستند. تاریخ روابط مردم ایران با ملت‌های اروپا هرگز اونها رو فراموش نخواهد کرد. مایلم تأکید کنم که دیدار با شما هرچند از راه دور هم برای شخص من هم برای مقاومت ما فرصت مهمیه تا از دیدگاه‌ها و تجربه‌های سیاسی شما برای پیشبرد فعالیت‌های بین‌المللی برخوردار بشیم. امروز هم در داخل ایران و هم در سیاست‌ها و تحولات معطوف به ایران در خاورمیانه و جهان وضعیت فوق‌العاده‌ای وجود داره. این وضعیت رشته از وظایف بسیار مهم رو روی میز قرار داده که پاسخ به اون از هر جهت ضروریه. بنابراین بجاست که درباره وجوه گوناگون این وضعیت و چشم‌اندازها گفتگو کنیم. سال گذشته خامنه‌ای ولی فقیه رژیم با پرداخت بهای سنگینی یک جلاد قتل عام 67 رو به ریاست جمهوری رژیم خودش منصوب کرد. آوردن این شخص یعنی رئیسی مهمترین برگی بود که خامنه‌ای بعد از فوران قیام‌های بزرگ و پی در پی در سراسر ایران بازی کرد. حالا سوال اینه که آیا آرایش سیاسی جدیدی که رژیم برقرار کرده به معنای احیای قدرت ضربه خورده رژیمه و از این به بعد در مسیر تثبیت شدگی و استحکام و آینده‌داری پیش میره، یا برعکس همین آرایش جدید ضعف و بی‌ثباتی حکومت رو تشدید کرده؟ شواهد و فاکت‌های متعدد جای تردیدی باقی نگذاشته که رژیم آخوندی در موقعیت سرنگونیه. ولی آیا وقتی میگیم رژیم در فاز پایانی قرار گرفته، این ارزیابی برخواسته از خواستها و اهداف مقاومت ایرانه؟ خیر، این نه دیدگاه خاص این مقاومته و نه چیزیه که بر اساس خواستها و جهتگیری مبارزاتیمون ابداع کرده باشیم. واقعیت‌های بزرگ جامعه ایران موقعیت سرنگونی رو فریاد میکنه. در سال میلادی گذشته هر 4 ماه یک قیام گسترده در ایران رخ داده. در سراسر سال در حالی که مردم ایران از شیوع سویه‌های مختلف کرونا و 500,000 قربانی اون رنج میکشند، تمام کشور از اعتراضها و اعتصابها در تلاطمه. مهمترین خصلت این اعتراضها اینه که رژیم نمیتونه حدس بزنه شروع اعتراضهای بعدی چه زمانیه. سپاه پاسداران و سایر نهادهای امنیتی و اطلاعاتی پی در پی به حالت آماده باش در میان و در تنش و فرسایش دائمی گرفتار شدند. زیرا اگر برای مقابله با اعتراضها اندکی تأخیر کنند، مهار اوضاع رو از دست میدهند. امروز بیشتر تضادهای جامعه ایران به صورت حاد و بعضاً بازگشت ناپذیر علیه رژیم فعال شده. کارگران و کشاورزان سر به شورش برداشتند. معلمان و فرهنگیان بارها تجمع اعتراضی برگزار کردند. همچنین در مناطقی که هموطنان بلوچ، عرب و کرد سکونت دارند، جوانان آسی پی در پی به حملات مسلحانه علیه پاسداران دست میزنند.
در حاشیه فقر زده شهرهای ایران مردم به شدت محروم در تنش دائمی با رژیمند. پاسداران پی در پی خونه‌های اونها رو تخریب میکنن و متقابلا اونها محدودیت‌ها و قوانین ستمگرانه رژیم رو زیر پا میذارند. رژیم در مقابل این وضعیت ناتوانه. این ناتوانی قبل از هر چیز به این دلیل که با جامعه‌ای مواجهه که در حالت تخاصمی با رژیم قرار داره. مردم آشکارا در خیابونها فریاد میزنند که دشمن ما همینجاست، دروغ میگن آمریکاست. تخاصم شدید مردم ایران با رژیم علت اصلی بی‌ثباتی رژیم آخوندیه. این واقعیت رو هم باید یادآوری کنم که خامنه‌ای برای جلوگیری از رسیدن رژیم به چنین موقعیت خطرناکی همه راه‌های ممکن، البته در چارچوب حفظ هژمونی خودش رو آزمایش کرده و در اون به بنبست رسیده. به کارگیری جریان اصلاح طلبی قلابی درون رژیم یکی از این راه هاست. آخوندها و باندهایی که خودشون رو معتدل یا اصلاح طلب جا می زدند برای سالهای متمادی مانند عایقی در برابر سرنگونی رژیم ایفای نقش می کردند. اما بعد از شروع دوران قیام ها از دی ماه 96 به بعد دیگه خاصیت و فایده سیاسی خودشون رو از دست دادند و خامنه‌ای اونها رو از تمام مناصب رژیم جارو کرد و دور انداخت. راه دیگه رو آوردن رژیم به توافق اتمی، یعنی برجام با کشورهای 5+1 بود. اگرچه این توافق با امتیازهای ناموجهی که به رژیم میداد نیازهای سیاسی و مالی رژیم رو تامین کرد، اما هیچگاه از پروژه دستیابی به بمب اتمی دست نکشید، زیرا برای حفظ بقای پوسیده خودش به بمب نیاز داره و اگر از بمب دست بکشه الزامهای امنیتی خودش رو زیر پا گذاشته. قیام‌هایی که بعد از دی ماه 96 در سراسر ایران جریان پیدا کرده اثبات میکنه که برخلاف توهمات ساخته و پرداخته آخوندها، رژیم در میان تهیدستان و فقرا پایگاهی ندارد. به عکس، تهیدستان شهری امروز پایگاه نیروی شورش و طغیان علیه رژیم آخوندی است. بعد از شکست و بنبست همه این راه‌ها و طرح‌ها، بازی خامنه‌ای در شطرنج سیاسی ایران روی کار آوردن یک آخوند منفوره که نزد جامعه ایران وسیعاً به عنوان جلاد قتل عام 67 شناخته شده و کاری جز به دار کشیدن جوانان ایران یاد نگرفته. اما راستی روی کار آوردن یک جلاد به چه معنیه؟ اولاً به این معنیه که رژیم از نظر سیاسی در چنان شرایط بی‌ثبات و لرزانیه که به وفادارترین مهرهاش مانند علی لاریجانی با وجود ریاست 12 ساله اون بر مجلس اجازه نمیده حتی در انتخابات ریاست جمهوری شرکت کنه، چون از این میترسه که در تلاطم‌های سیاسی آینده چنین مهرهایی شکاف مهلکی در رأس حکومت باز کنن. در حالی که رئیسی درست به همین دلیل که در ریختن خون 30,000 زندانی سیاسی مجاهد و مبارز دست داشته، در صحنه سیاسی جایی جز چسبیدن به ولی فقیه پیدا نمی کنه. ثانیاً به این معنیه که رژیم راه هر تغییر و اصلاحی رو چه در عرصه سیاسی و چه در عرصه اقتصادی کور کرده و جز شدت بخشیدن به سرکوب و جنگ افروزی و تروریسم و برنامه‌های اتمی و موشکی راهی برای خودش نمیشناسه. در یک کلام رئیسی 2 کار کرد برای خامنه‌ای داره. اول بستن راه قیام
و دوم داشتن دست باز در پروژه های اتمی و سیاست خارجی. در نتیجه آخوند رئیسی برآمد و بارزترین شاخص دوران سرنگونیه. خصلت ویژه دوران رئیسی اینه که رژیم چه از برنامه اتمی دست برداره و چه به طرف بمب بره، در هر حال فوران قیام‌ها با نقش آفرینی مجاهدین و کانون‌های شورشی رو در برابر خودش خواهد یافت. خامنه‌ای گمان می‌کرد که با یک پایه کردن رژیم و حمایت تمام عیار از رئیسی جلاد میتونه اوضاع پرفلاکت رژیم رو دست کم مهار کنه. اما امروز بعد از گذشت 6 ماه دولت اون به ناتوانترین دولت رژیم در 4 دهه اخیر تبدیل شده. وخامت اوضاع اقتصادی که در دوره آخوند روحانی جریان داشت در این مدت شدیدتر شده. به عنوان مثال کسری بودجه 50%. رشد اقتصادی امسال مانند سالهای گذشته زیر صفره. نرخ تورم به 50 تا 60% رسیده. فقر بیداد میکنه. بخش اعظم طبقه متوسط فقیر شده. از جمعیت 85 میلیونی کشور دست کم 40 میلیون نفر به زیر خط فقر مطلق سقوط کردند. سیاست‌های رژیم منابع محیط زیست کشور رو به نابودی کشیده. عمده تالاب‌ها خشک شده، بخش وسیعی از استان‌ها دچار بی‌آبی یا در تنش قرار گرفتند. جنگل‌ها رو به نابودی گذاشته و شهرهای ایران از آلوده‌ترین شهرهای جهان شدند. این ویران‌ها در حقیقت آوار شکست‌های بزرگ رژیم در همه زمینه‌های سیاسی، اقتصادی و اجتماعی. بله، از هر نظر که بررسی کنیم آخوندها به پایان راه خودشون رسیدند. دوستان عزیز، مقاومت ایران 43 سال است در مقابل دیکتاتوری مذهبی ایستاده. بدون این مقاومت که خاتمی اون رو بزرگترین موج و سهمناکترین طوفان توصیف میکرد و احمدی نژاد درباره اون میگفت برای ساقط کردن چندین حکومت کفایت میکرد، تا به حال بنیادگرایی مذهبی بر کل منطقه حاکم شده بود. رژیم مجاهدین و مقاومت رو تهدید اصلی موجودیت خودش میدونه و مقابله با اون رو از مهمترین اولویت‌های سیاست خارجی و سیاست‌های امنیتی، تبلیغاتی و جنگ روانی خودش میدونه. ولایتی به سفیران کشورهای اروپایی میگفت بین روابط دوستانه با ما و حمایت از مجاهدین باید یکی رو انتخاب کنید. خرازی وزیر خارجه بعدی رژیم هم میگفت معیار جدی و تعیین کننده برای ارزیابی صداقت کشورهای اروپایی نوع رابطه اونها با مجاهدینه. چند روز پیش رسانه‌های رسمی رژیم اعلام کردند که رئیسی در آخرین مذاکره تلفنی خودش با رئیس جمهور فرانسه به صراحت اخراج مجاهدین از اتحادیه اروپا رو مطالبه کرده. وقتی که روحانی رئیس جمهور رژیم بود، درست در فردای قیام بزرگ دی ماه 96، اون هم در یک مذاکره تلفنی از رئیس جمهور فرانسه خواست علیه مجاهدین دست به اقدام بزنه. در اون زمان روزنامه فیگارو گزارش داد که در الیزه گفته میشه هیچ گفتگویی با ایرانی ها نداشته ایم که در آن موضوع مجاهدین به رخ ما کشیده نشود. بله، این که در مذاکرات سران رژیم و سایر مقامهاش با دولت‌های غرب یک موضوع ثابت و بیوقفه درخواست اعمال فشار علیه مجاهدینه واقعیت تازه‌ای نیست و یک تاریخچه طولانی داره. ضربه زدن به این مقاومت همچنین یکی از هدف‌های دائمی ماشین تروریسم رژیمه. در نوروز سال 97، یعنی 2.5 ماه بعد از قیام دی ماه 96، رژیم سعی کرد که یک کامیون پر از مواد منفجره رو در کنار محل مراسم نوروزی مقاومت منفجر کنه، ولی این عملیات شکست خورد.
حمله تروریستی دیگری رو تحت فرمانده یک دیپلمات شاغل خود در اتریش به جریان انداخت که هدف اون ترتیب دادن یک انفجار پرتلفات در گردهمایی سالانه مقاومت در ویلپنت پاریس بود. این عملیات نیز شکست خورد و دیپلمات رژیم دستگیر شد و در بلژیک به 20 سال حبس محکوم شد. راستی چرا رژیم به این اقدامات جنایتکارانه دست میزنه؟ زیرا احساس خطر دائمی رژیم اینه که یک آلترناتیو دموکراتیک وجود داره که نارضایتی عظیم جامعه ایران رو به مبارزه هدفمندی برای سرنگونی تمامیت رژیم ارتقا میده. اما این تهدید از زمانی که قیام‌ها و جنبش اعتراضی در ایران بالا گرفته به مراتب شدیدتر شده. شبکه نیروهای مجاهدین که در اغلب استانهای کشور سازمان پیدا کرده یک خطر مادی و بالفعل برای حاکمیت آخوندها شده. خامنه‌ای ولی فقیه رژیم هم در مورد قیام 96 و هم در مورد قیام آبان 98 در سخنرانی علنیش بر نقش مجاهدین دست گذاشت. کانون‌های شورشی که بخشی از شبکه مجاهدین در شهرهای ایران هستند روزانه دستن در کار کارزار گسترده ضد اختناق هستند و جامعه رو برای خیزش‌های بعدی آماده می‌کنند و سمت میدند. ویژگی این فعالیت‌ها اینه که توقف ناپذیره و در سراسر کشور صورت می‌گیره. در روزهای اخیر قطع ناگهانی برنامه 10 شبکه تلویزیونی و رادیویی رژیم و پخش تصاویر و پیام‌های مقاومت ایران از این شبکه‌ها سراپای رژیم رو در وحشت فرو برد. سخنگویان و رسانه‌های رژیم بارها تکرار کردند که از کیفیت و پیچیدگی این عمل احساس خطر می‌کنند. گستردگی مقاومت در جامعه ایران رژیم رو شوکه کرده. دوستان عزیز، هم میهنان، در سالگرد انقلاب ضد سلطنتی به همه شهیدان، مجروحان و همه نبردها، قیامها، رنجهایی که اون انقلاب بزرگ رو به پیروزی رساند ادای احترام میکنیم و به انقلابیون پاکباخته و وارسته و راهبران راستین انقلاب ضد سلطنتی درود میفرستیم. قهرمانان شهید محمد حنیف نژاد، سعید محسن، اصغر بدیزادگان، مسعود احمدزاده، امیر پرویز پویان، بیژن جزنی، شکرالله پاکنژاد، فاطمه امینی، مرضیه احمدی اسگویی و اعظم روحی آهنگران و آیت الله طالقانی، روح راستین انقلاب ضد سلطنتی و همچنین اشرف و موسی، شهیدان والا مقام 19 بهمن 1360 که الان در سالگرد اون حماسه عظیم هستیم. ایده سرنگونی دیکتاتوری شاه را مجاهدین و چریک‌های فدایی با نبردهای دلیرانه و با فتح شکنجهگاه‌های ساواک و میدانهای تیرباران به خواست اصلی مردم ایران ارتقا دادند. خمینی دجال و خیل وحوش همراهش که ثمره و مبارزات مردم و رهبری انقلاب ضد سلطنتی رو به غارت بردند، کمترین همسویی و سنخیتی با آرمان دموکراتیک مردم به پا خواسته علیه شاه نداشتند. خمینی سالهای سال به عافیت‌جویی و خانه نشینی در نجف مشغول بود. علیه جنبش‌های انقلابی دهه 50 موضع‌گیری می‌کرد و حد اکثر درخواستش تصدی وزارت اوقاف از شاه بود. این سرکوب جنبش‌های ملی و دموکراتیک و انقلابی توسط شاه بود که برای اون راه باز کرد و به قول مسعود ولی عهد واقعی شاه خمینی بود. کار اون و جانشینانش چنان که از سال 57 تا به حال نشان دادند تخریب و غارت است. تخریب و غارت نتایج رنج و خون یک خلق، تخریب و غارت مواریث ملی و میهنی و تخریب و غارت فرهنگ و اقتصاد، محیط زیست و روابط اجتماعی.
اعدام 120,000 تن از فرزندان رشید ایران، از جمله قتل عام 30,000 زندانی مجاهد و مبارز در سال 67 بخشی از این بیلان فاجعه بار است. اما کار این مقاومت که مسعود اون رو بنیان گذاشت، از روز به قدرت رسیدن خمینی، ایستادگی بر ارزش آزادی، برپای جنبش‌های پی در پی برای دفاع از شرافت و آزادی ایران و ایرانی، تربیت نسل بیشماری از نیروی پیشتاز و ساختن یک جایگزین دموکراتیک در برابر استبداد دینی بوده است. این مقاومت که 43 سال است در جریان است، در واقع ادامه تکاملی همان انقلاب ضد سلطنتی است. مردم ایران همانطور که دیکتاتوری سلطنتی را از حاکمیت بر سرنوشت خود خلق کردند و به دور انداختند، امروز هم شعارشان این است که مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر. مردم ایران یک حکومت برآمده از رأی مردم را می‌خواهند که مبتنی بر جدایی دین از دولت باشد، کما اینکه احترام به همه آزادی‌های سیاسی، اجتماعی و فردی را می‌خواهند. آنها این آینده را در آلترناتیو دموکراتیک این رژیم، یعنی شورای ملی مقاومت، می‌بینند. آلترناتیوی که از ابتدا با مرزبندی نه شاه نه شیخ، گام به گام و مرحله به مرحله توسط مسعود بنیان گذاشته شد و به پیش می رود. ادعای کسانی که میگویند این رژیم آلترناتیو ندارد یک دروغ آخوند پسند است. آنها میخواهند این رژیم همچنان سر پا بماند و با آن به مبادله و تجارت مشغول باشند. خمینی آرزو و اشتیاق آزادی خواهانه قیام کنندگان سال 57 را در گرداب خون فرو برد. اما مقاومت ما مفتخر است که آن فریاد در گلو شکسته را به یک جایگزین دموکراتیک و به یک جنبش پرقدرت ارتقا داده که می تواند آمال تاریخی مردم ایران را برآورده سازد. با تجدید پیمان با همه پیشتازان و شهیدان آن انقلاب بر تعهدات مقاومت ایران برای برقراری آزادی و دموکراسی و برابری در ایران رها شده از ستم آخوندهای ضد بشر تأکید می‌کنیم. سلام بر مردم ایران، سلام بر آزادی.